میدونستی کشوری وجود داره که روزای یک شنبه کاملا تعطیل میشه؟ همه چی اینجا بسته است، حتی فرودگاه و سواحلش. حتی اجازه نداری یک شنبه بری نهنگ ببینی. این کشور کوچک و دورافتاده در وسط اقیانوس آرام آخرین پادشاهی باقی مونده در پولینزیه. یه زمانی کلی از جزایر دور اینجا رو مثل فیجی، مثل ساموآ جزء پادشاهی تونگا بودن. اینجا تونگاست، کشوری با فقط حدود 100,000 نفر جمعیت که از بیش از 170 جزیره پراکنده تشکیل شده. برای اینکه بفهمید چقدر تونگا کوچیکه، 750 کیلومتر مربع مساحتشه، یعنی نصف جزیره قشر. معروف ترین حیوانش روباه پرنده است. مرداش به طور سنتی دامن میپوشن و حدود 65% از جمعیتش مشکل جدی اضافه وزن دارن. تا آخر این ویدیو با من باش تا این جزیره جذاب رو با هم دیگه کشف کنیم. ساعت 2 صبح، 1 صبح، نمیدونم. در خواب عمیقی بودم ولی گویا به تونگا خوش اومدیم. رسیدیم به این کشور هیجان انگیز. خیلی دیر وقته ولی همینه دیگه، کارش نمیشه کرد. یه نکته جالب همین اول اینه که مردا اینجا میبینی این مدلی دامنهای مخصوص میپوشن که تو چند تا کشور پاسیفیک نرماله، یکیش اینجا یکی فیجیه. خیلی لباساشون بامزه است. انقدر توی این کشورهای کوچیک جا گرفتن و نمیدونم تاکسی گرفتن، خونه گرفتن، اینو انقدر پیچیده است که باورتون نمیشه. چقدر جا من شد تو بوکینگ رزرو کردم، همشون وجود خارجی نداشتن. مثلا امروز پری مثلا هست، رزرو می‌کنی بعد میگن نیست، بعد قیمت ها عجیب غریب گرون مثلا وضعی. یعنی خب من موفق شدم هم جا بگیرم هم یه تاکسی پیدا کنم. بالاخره 2:30 صبح رسیدیم خونه. اینم جایی که واسه 2 روز آینده گرفتیم، یه آپارتمان. خیلی خوشگل‌تر از اون چیزی که فکر میکردم. اینجا همه شاید انتظار باید تنها داشته باشه. چقدر خوشگله خونش. ماشین لباسشویی هم هست و $180 برای 2 شب و 2 نفر. بچه خیلی جالبه. این الویسه، ما خونش رو کرایه کردیم اینجا و از رو قیافه من، چون ما دیشب خیلی دیر وقت رسیدیم مثلا فرصت نشد حرف بزنی، از قیافه من تشخیص داد که ایرانی هم. خیلی جالبه که بهایی هستش و میگه 2000 بهایی اینجا تو تونگا زندگی میکنن که خیلی برام جالب بود. I'm a Baha'i and I'm Baha'i from my uncle. Yeah, so they know the Baha'i in 1960, yeah, my uncle is a Baha'i in 1955. Wow. And I know the Baha'i is a big community in Tonga. He's got also enough light at the school in Tonga. This is the main, that's why I know I like, you know, whatever you come from, you know, it's all the same. But the first time I met, I saw his face. I know he said come from Iran. That's why I said, "Are you know the Baha'i faith?" Have you ever met any Iranians in Tonga? Yeah, I met here, but I think they go back a long time, 30 years. His name is Sohrab. Sohrab. Yeah, this guy, he's the school in Ocean of Flight, you know. Wow. But I'm happy to see the Iran people here, and I said. It's a good trip here, and I enjoy your trip. Thank you so much. And I love all the Baha'i in the world, whatever you come from, you know, really nice and whatever the people, all the mankind is one, whatever you come from. All people. Okay, thank you. Thank you. چقدر جالب بود. خیلی شوک شدم که گفت بهایی هستم. حالا در مورد مذهب توی کشور با هم حرف میزنیم. خیلی برای من همیشه جالبه که آدمای بهایی رو این ور دنیا ببینم. خودمونم که بهایی زیاد داریم توی کشور خودمون. جالبه که ساموآ کشور همسایه تونگا هست توی پاسیفیک و من 2 سال پیش 3 سال پیش از ساموآ دیدن کردم و اونجا معبد بهایی‌ها توی اقیانوسیه هستش. و میگفت یک آقای به نام سهراب 10 سال پیش از نیوزیلند اومده بود اینجا که من دومین ایرانی بودم که تو زندگیش میدید. اینجا پایتخت تونگا نوکوالوفا هست و امروز برنامه‌م اینه که یک دور کامل دور جزیره اصلی رو با ماشین بزنیم و جاهای دیدنیش رو با هم ببینیم. این صف طولانی پمپ بنزین بود از خیلی وقت پیش. اینم همینجور.
کشتی که داشته بنزین می آورده خراب شده، فیجی مونده و نرسیده و کمبود بنزین دارن یه هفته است. مشکلاتی که فقط تو جزایر کوچیک امکان داره پیش بیاد. این کشور آخرین پادشاه بومی توی پاسیفیک و تنها کشوری که هیچ وقت تحت استعمار نبوده. از اینجا شروع میکنیم، جایی که کاپیتان کوک 1777 یعنی 300 سال پیش برای اولین بار این جزیره رو پیدا کرد. دریانورد انگلیسی که خیلی از جزایر اقیانوس آرام رو کشف کرد و یکی از بهترین نقشه ها و قدیمی‌ترین نقشه های اقیانوس آرام رو کشید و همچنین خیلی از کشورهای پاسیفیک. وقتی به تونگا رسید، اینجا اولین جایی بود که رسید و اسمشو کشور فرندلی، مردم مهربون گذاشت و اولین کسی بود که برد فروت، میوه نونم وارد اینجا کرد. What is this haircut that everyone has in Tonga and Fiji? Like mine. Yes, it's very cool. Very cool. Like short here, Yeah. here is short and then it's long. خیلی همهاشون اینجا اینجوریه و خیلی بر من Why باحال. everyone has a haircut like this? This is like new fashion or was always Yeah, it's new. like the last few years or Not this. Yeah, from last year. from last year? From last year, we know. Wow. We knew this style from last year. توی فیجی هم خیلی دیدم که اینجوری موهاشون درست میکنن، پشتش بلند و جلو کوتاه، خیلی بامزه است. یکم یاد چی بود فیلم رضاعتاران و مهناز افشار، یاد اون دهه 60 خودمون افتادم، ولی این دیگه مدل ادوانس و پیشرفتش. Nice. Did you make them? Yeah, Really? my husband. Oh wow. So Montero is a representative of good luck in long life. Represents a Luck good and luck. long life. آها. لاک‌پشت برای تونگایی‌ها نشونه شانس و زندگی طولانیه. تو خونمون هم دیدی سه تا لاک‌پشت بزرگ به دیوار بود. یکی از جاهای دیدنی دیگه توی تونگا اینجا هست، همونگا بهش میگن اگه اشتباه نگم، اسم اینجا خیلی سخته. به این میگن استونهنج اقیانوس آرام یا پاسیفیک. بچه تو این سفر من خیلی میگم پاسیفیک. پاسیفیک همون میشه اقیانوس پاسیفیک، میشه اقیانوس آرام. به زبون انگلیسی و خیلی بین‌المللی معمولا به جزایری که اینجا هستن کلا میگن پاسیفیک. جزایر تو پاسیفیک با استرالیا و نیوزلند همشون با هم میشن قاره اقیانوسیه، ولی خب خیلی کوتاه آدم به این جزیره‌های کوچیک و کشورهای کوچیک معمولا میگه پاسیفیک. اینو گفتم که بگم. این سه تا سنگم توی قرن 13 میلادی ساختن به نشونه از پادشاهی اینجا. این دو تا سنگ سمت راست و چپ به نشونه دو پسر پادشاه و سنگ بالا به نشونه اتحاد و رابطه و دوستی این دو پسر بوده. خیلی جالبه بچه‌ها که اینجا پادشاهی یا نه. به نظر من که خیلی جالبه. این کشور به این کوچولوی یه زمانی کلی از جزایر دور اینجا رو مثل فیجی که الان شاید بگم پیشرفته ترین کشور پاسیفیک هستش، مثل ساموآ، اینا همه جزء پادشاهی تونگا بودن. و تصور کن مثلا تو چند قرن پیش اینا خب جزیره کوچیک بودن، بعد مثلا با کشتی میرسید به جزیره بعدی و اینکه بتونی اون جزیره رو به کنترل خودت بگیری و جزء منطقه خودت بکنی کار آسون و راحتی نبوده. اما با این وسعت کم 170 تا جزیره اگه اشتباه نکنم دارن که 30 خوردهشون جمعیت اینجا توش زندگی میکنن، بقیهشون ساکنین ندارن و 70% اون جمعیت اینجا توی جزیره اصلی هستن. 120,000 نفر. What is the name of the king, James? Dupo. King Dupo the sixth. Is he very loved by Tongans? He's very kind. He lives here on the island? Yeah. In town. I'll show you his palace. Oh, okay, nice. In town. He has a palace here. He has a palace in every islands. Not every islands, but those islands with people. اینجا هم یکی از جاهای دیدنی تونگا هست. قبرستونی هستش که مقبره خیلی از شاه‌ها و پرنسس‌های تونگا رو توش میتونی پیدا کنی. متاسفانه بسته است. این بار دوم امروز میام. صبح اومدم بسته بود و این بار دومه و
بسته است. نمیدونم دوباره فرصت بشه بیام اینجا چون دارم میرم اون سمت جزیره، اما از بیرون یه نمایی ازش میتونیم ببینیم. این پادشاهی تونگا خیلی قدیمی، از سال 9000 میلادی وجود داشته تا الان و اسم شاه الانشون هم توپای ششم هستش که از 2015 اگه اشتباه نکنم پادشاهی میکنن. بچه فقط از 3 جا پرواز بین‌المللی هست به تونگا، فیجی و نیوزلند. هر روز یه پرواز از فیجی و نیوزلند و 2 بار یا 3 بار در هفته یه پرواز از سیدنی استرالیا و یک شنبه هیچ پروازی نیست. این کشوری که تقریبا همشون به غیر از این که امروز فهمیدیم مسیحی هم دارن، 97% بهایی دارن، ببخشید 97% مسیحی هستن، خیلی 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 مذهبی هن و یک شنبه همه چی اینجا بسته است. باورتون نمیشه همه چی، یعنی نه مغازه، اداره، اینا که هیچی هستن، حتی فرودگاه، یعنی نه پروازی هست نه هیچی. یک شنبه روز استراحته و تمام. اینجا بهترین جا توی دنیا برای دیدن نهنگه. حتی اجازه نداری یک شنبه بری نهنگ ببینی، یعنی عبادت تمام. بچه این جزیره اصلی که ما الان اینجا هستیم، تونگا تاپو اسم کل جزیره است و نوکو الوفا اسم پایتختشه و جایی که شب موندم و امروز داریم یک دور کامل دور جزیره رو میزنیم و جای دیدنش میبینیم و امروز هم با جیمز اینجا هستیم. اگه یه روزی تونگا اومدی شماره تلفنشو من پایین میذارم، حتما باش تماس بگیر، فوق العاده است. I told my people if they ever come to Tonga they should contact you. Okay. باید بریم پایین به سمت یه سری غار. $20 تونگا ورودیش بود. پولشون خیلی نسبتا قویه، $20 میشه فکر کنم $8-9 آمریکا. جیمز میگه معمولا لیدیز فرست ولی اینجا بهتره من جلو برم که از مسیر و تاریکی محافظت کنم ببینم همه چی اوکیه یا نه. یه مسیر تاریک زیر زمینی زیر غاری رو باید رد بشیم. Not yet. از موقع باشه سرت نخور. صدای خفاشاست. You know, before it's not allowed. Yeah. It's not allowed to touch the rocks. Oh really? Because when you touch the rocks, Yeah. it stopped growing. Oh really? But now they already stopped because many tourists they just come and touch. Now it's stopped growing. از 7 پایی هستن توی این منطقه تو دریا پیدا میشن که مخصوص اینجا 7 پا هن ولی بهشون میگن 8 پای 7 پا. سمی هم هستن فکر کنم اگه بهت بخورن. اوتایکا یکی از غذاهای خیلی معروف و محبوب اینجا هستش. ماهی خام و مثل تونا یا ماهی دیگر رو با شیر نارگیل مرینیت میکنن و میخورن. خیلی خوشمزه است. خیلی جاتون خالی. نون سیری و این هم گیاه یامه که این هم باز با سس نارگیل قاطی میکنن. کلا غذاهای دریایی خیلی تازه و متنوعی دارن. غذاشون فوق‌العاده بود. بهترین غذای این 2-3 هفته اخیر. اسم رستوران هست واترفرانت. اگه وقت تونگا اومدی حتما بیا اینجا. خیلی هم خوشگله.
روبانای بنفش می‌بینی اینا همش برای مراسم ختمه. هر جایی که پارچه بنفش بزنن معمولا اینه که مراسم ختم میخوان برگزار کنن. یکی از چیزای بامزه و منحصر به فرد این جزیره اینه که یه دونه درخت نارگیل 3 سر یا 3 شاخه داره. ببین اون بالا که تابلو هم اینجا داره کنار جاده. مذهب هم اینجا خیلی جالبه. 97% مردم گفتیم مسیحی هن و 1% خیلی زیادی از مسیحی ها اینجا مرمون هستن. مرمون ها رو شاید از آمریکا و ایالت یوتا بشناسی. یکی از کلیساهای اصلی مرمون ها هست. یه فرقه خاصی از مسیحیته که فرقه خیلی قدیمی هم نیست، مال قرن 17 و اکثرشون توی آمریکا هستن. اما از نظر درصدی اگه بخوای ببینی بیشترین درصد مرمون ها یا مورمن ها به قول انگلیسی ها به نسبت جمعیت یک کشور اینجا توی تونگا هستن. 18.5% مردم و دلیلش اینه که تو سالهای 1800 که تونگا خیلی ناشناخته بود، خیلی ناشناخته تر از الان، جزو اولین کسایی که به اینجا اومدن مسیحی های مرمون بودن. کلا مسیحی ها میشینری بهش میگن به انگلیسی، کسایی که میرفتن تبلیغ دین میکردن تو کل دنیا. اثر خیلی زیاد و مهمی توی کشورهای پاسیفیک داشتن و حالا تو تونگا اینجوری بود که مرمون ها زودتر اومدن و خیلی اینجا محبوب شدن و چون فرهنگ و آداب و رسوم مرمون ها خیلی خانواده محور و خیلی سختگیر هستن توی سر آداب و رسومشون، خیلی هم شبیه هستن کلا به فرهنگ تونگایی ها. به خاطر همین خیلی اینجا با هم خوب کنار اومدن. تونگا یکی از کشورهایی که تعداد بیشتری آدم خارج از کشورش از داخل کشور داره، یعنی بیشتر از 150,000 تا تونگایی خارج از تونگا زندگی میکنن که جالب درصد خیلی زیادشون تو نیوزلند و آمریکان و مخصوصا تو یوتا، هاوایی و کالیفرنیا که مرمون ها خیلی زیادن. Hi. How are you? Good. Thank you. Yourself? Good. Very good. Where are you from? From Iran. Right. Middle East. Yes. Man, that's a very long way. Yes. You heard about Iran? I know. Sometimes look in the world map. Yeah? Wow, interesting. You know anything about Iran? What? There is no war. Nuclear bomb or something. چقدر غم انگیز که خدا هر جای دنیا که میری اسم ایران رو با جنگ با هم شنیدم. Few days. Take some souvenir. Souvenirs, to the maybe. family back home. Maybe. I'm on a long trip, for a few months. Not going home soon. Even one thing. Your daughter? Yeah, my little son. So pretty. And my country is what? Rich. Rich? Oil. Yes. I think that's why America and the other country, Russia, they fighting. True. You know? Yes. It's not good. Not It's good. destroying the human. It's not good to have a rich country. Sorry? It's not good to have a rich country. It's better to have a poor country. Not many resources. It's not good to fight. Yes. You know? Yeah. It's good to live in peace. Yes, I agree. Very peaceful, like Tonga. See the driver here, very good man. Yeah, you're a big You like it empire there? here. What? You're a big empire. Oh, big empire. No. Used to be We very small in number. You don't ruling see the Pacific. Oh yeah, back in the days. Did you read the history? Yes, Of course. Yeah, our people back in the days, the 7 foot high. They're warriors. Yeah. They beat Fijian, Samoan, all the Pacific. Yeah. And now They go on Fiji is the Korea. big guy. Well, hey, Tonga here. If you see the real Tongan here, we're big, man. You see my uncle, they 7 foot. Wow, yes. You guys But are they moved very... to America. They You moved look overseas. powerful. Yes, with the spirit of God. Yeah. Love, peace, respect, Yeah. Yes. I'm loving it here. It's really nice. I'm really loving it. It's not your strength, Yeah. you're showing off. What? No, it's not like you're showing off or you can do this. No, it's inside the heart. I'm so sad I cannot see the whales. بچه من خیلی ناراحتم که این نهنگا رو نمیشه دید. یکی نه بهترین جای دنیا برای دیدن این نهنگ، هامبک نهنگ، نمیدونم چی میگم، یوشی.
Easy. Easy. Paya. اینجاست و متاسفانه الان فصلشون نیست. Wow, یه 2 look هفته است nice. که رفتن. Look از very اینجا. nice. Yeah, I want to see the real whales. Yes, that's the real one. Oh, they are naturally in this color? Yeah. That's the color. دار اینجا از زیر دریا میارن. این مشکی ها هم همین رنگ طبیعیشه. چه جالب. Tell me. For the fridge? Yeah, magnet free. I don't have a fridge. I'm a nomad, you know. Always traveling. I'm just saying. I'm just telling you how it is. I will buy one of this. Sure, don't mind me. Earrings. Thank you so much, my friend. Hi, how are you? You're also from here, Yes, I'm from here. but you live abroad. No, I live here. You live here? Yes. You know Iran? Yeah. The Middle East somewhere, on the Yeah. other side of the world. Yes, on the other side of the world is correct. We heard about the war and stuff. Yeah, it's But it's good stuff. there's no war now. It's peaceful. war. It's so Okay, it's beautiful. beautiful. Okay, Yes, good, good, people always say that, but it's a very nice country. Okay, good. People look like you actually in my country. Oh, really? You could be Iranian. نه بچه شبیه ایرانیان Maybe that I نیستش؟ don't know. You look more Iranian than Tongan, I would say, really. Like he looks Tongan, but you look more Iranian. Okay, so how do you say hello in Iran? Salam. Salam. Oh, Yeah, salam. salam. So what is this outfit called? Oh, this is called tubeno. Ah. Yeah, this is like usually just what we wear to professional activities, Ah, okay. functions, Nice. work, especially like work. At places at work? So it's not appropriate, for example, to go buy trousers? No. Oh, sometimes when you go out, it depends on what type of work you do. Yeah. Yeah, but Wow. this is what we usually wear day to day. Nice. Wow. خب این صخره عجیب غریب هم بهش میگن صخره سونامی. همینجوری به همین عجیب غریبی بزرگی که میبینی اینجا وسط هیجا هست. مردم محلی باور دارن که توی سونامی در گذشته دریا این سنگ آورده اینجا و از نظر علمی احتمالاً یه قطعه آهکی عظیمه که توسط موج‌های اقیانوسی خیلی قوی قبلا توی سونامی جابجا شده که زیاد پیش میاد توی این منطقه اقیانوس آرام. ولی خب این ذره شکل و شمایلش و جاش و اینا متفاوتش میکنه و شده جزو جاهای دیدنی تونگا که وسط زمین خصوصی کسی هم هست. با خاطر همین جاده هم به اینجا نمیاد، بعد قسمت آخرش رو پیاده بیای. He brought it to this the one who brought it to Tonga. He brought it the things to here, and they all stay here. They like cover all the trees. But Someone because brought of them here. They are not native. Yeah, now they spread. They spread I around saw them in Samoa also. in Samoa. Yeah. But there are many of them here. Only in here has the flying fox. But now they spread because of the tsunami. Yeah. The tsunami was very loud and they Wow. spread. بچه این صدا رو گوش کنی. They're looking for their food at night time. بالای این درخت صدها فلاینگ فوکس هستن. اینا خفاشای غول پیکرن، خیلی بزرگن. مثلا بالشون رو باز میکنن تا 1 متر میتونه باشه و میوه میخورن، فقط اصلا خطرناک نیستن ولی بالای درخت زندگی میکنن. خیلی جالبه. چند سال پیش توی ساموآ هم من اینا رو دیده بودم ولی اینجا خیلی زیادن، یعنی از فاصله دور میدیدی. اینجا ببین بالای این درخت پرند. بغل این آرامگاه هم هستن. امروز از بغل چند تا از اینا رد شدم. خیلی گلچینیان با مزه و رنگارنگ میکنن سنگ قبراشونو یا قبراشونو. نمیدونم اینجوری میمونه اینا یا سنگ قبر میذارن.
اینجا ساحل هاتافو بهش میگن. دیگه غربی ترین نقطه جزیره است. گوشه جزیره بالای اون قسمت آخرش. اینقدر این جزیره خلوت و آرومه که هیچ خبری نیست. ای کاش که فقط نهنگا بودن دیگه عالی میشد. Like this, there was accommodation around here. تمام این ساحل میگه پر از رستوران و بار و هتل و اینا بود. 2022 یه سونامی خیلی شدید 18 متری اینجا اومد که همه چی رو نابود کرد. یکی از جاهایی که توی دنیا خیلی ریسک زیادی داره واسه بلاهای طبیعی مثل سونامی و نمیدونم زلزله، کوه آتش فشان، همه اینا اینجا خیلی اتفاق میتونه بیفته و میفته. They do the surfing in here. اینجا دیگه نوک اون غربی ترین نقطه جزیره است. جاییه که اولین اروپایی کاشف هلندی تاسمان به تونگا رسید چند سال قبل از کپتن کوک. البته تاسمان فقط کوتاه اینجا رسید و رد شد و کپتن کوک کسی بود که اومد موند با مردم تعامل کرد و این جزیره رو به دنیا معرفی کرد. غربی ترین نقطه این کشور کوچیک و جذاب. صبح بخیر از نوکوالوفا. یه روز دیگه توی تونگا بریم ببینیم امروز توی پایتخت این کشور خیلی کوچیک چه خبره. اینجا بازار اصلی شهره. چشم من همیشه اول گوشواره میبینم. عاشق گوشواره‌های متفاوتم. این هم گوشواره‌ای که دیروز خریدیم یادته. گوشواره‌های کوسه. این قسمت صنایع دستیشونه. واو چه باد بزنی. جالب. اول مارکتی که نمیان طرفت به زورم بعد ازشون سوال بپرسی. Hi, what is this? It's like a skirt? When do you use it? For what? For the church? Oh, okay. For women? جالبه. این دامن‌های سنتی رو میگه برای کلیسا رفتن استفاده من. چقدر خوشگله. What do you call it? کیه؟ چقدر باحال. اسمش کیه است. کیه در میزنه. چقدر دوست دارم اینو. کیه در میزنه. توی کلیسا میگه میپوشن. And weddings? Birthdays? توی تولد، عروسی. But only for girls, yeah? Only for girls. Is it any difference, the color? Or is just... Like, I mean, does it mean anything different or is just taste? Only taste, yeah? خیلی بامزه است. بچه یه چیز جالب در مورد آدمای اینجا اینه که از نظر سایز خیلی بزرگتر از چیزی که معمولا انتظار داریم هستن. 90% مردم تونگا اضافه وزن دارن و بالای 70%شون مریضی چاقی رو دارن، یعنی آبس حساب میشن و بالای 40%شون مشکل دیابت دارن. از نظر نژادی هم آدمای اینجا خیلی متفاوت، یعنی برای من متفاوت ترین چهره های دنیا هستن. به آدمای اینجا میگن پولینزیایی. مردم قسمت پاسیفیک، اقیانوس آرام، این چند تا جزیره معمولا 3 نژادن: پولونزیایی، ملانزیایی و میکرونزیایی. من آسان تره که بگم پولونزی و ملانزی، به نظرم بهتره تا یایی. مردم تونگا، شرق فیجی، ساموآ، اینا میشن پولونزی. آدمایی که اینجا هستن معمولا پوستشون روشن‌تره، یعنی به عنوان سیاه‌پوست روشن‌تره، مثلا انگار سفیدپوست تیره پوست‌ترن. سایزشون بزرگتره، خیلی درشتن، قد بلند، موهای یا خیلی فر دارن یا صاف. این چهرهایی که اینجا می‌بینین خیلی چهره‌های متفاوت. ملانزیایی میشن مردم یه ذره غرب‌تر، یعنی همون PNG، وانوآتو که رفتیم، سولومون آیلندز، اینا رنگ پوست خیلی تیره دارن، این قشنگ سیاه‌پوستن. بعضی قسمت‌های سیاه‌پوستای خیلی تیرن، یعنی تیره ترین سیاه‌پوستای دنیا. بعضیاشون دیدیم ژنای اینو دارن که با اینکه سیاه‌پوستن موی بلوند دارن.
خیلی قبیله‌ای ان، خیلی تنوع قبیله و زبونی توشون زیاده. خلاصه خیلی متفاوتن آدمایی که اینجا می‌بینی. This is so pretty. Hi. How are you? You from Tonga? No, we're from America. Oh wow. But we know we're supposed to wear this to a wedding. So Oh, we came over nice. here to buy it. You came here for a Tongan wedding? Yes. Wow. They're so pretty, right? I love them. از آمریکا آمدن. اولین توریستی که اینجا میبینم. البته از قیافه‌هاشون مشخصه که احتمالاً ریشه‌شون همین مال همینجاست. اینجا حتی موزاشون هم توپلن نسبت به موزای معمولی. نمیدونم میبینین یا نه، کاخ سلطنتی تونگاست. توپو ششم اینجا زندگی میکنن. تو همه جزیره هایی که ساکنه دارن یه دونه قصر داره. انقدر این رستوران خوب بود دیروز که باز اومدیم اینجا برای نهار. واترفرانت. اومدم فرودگاه تونگا نوکو الوفا به جزیره تونگا تاپو. عاشق اسمشونم. کل محوطه چکین و یعنی دیپارچر فرودگاه همین یه دونه اتاقه. چکین کنیم و بریم به سمت جزیره حتی از این کوچیک‌تر بعدی. نظرت برام بنویس در مورد این کشور توپل و کوچیک و آخرین پادشاهی پاسیفیک تونگا. همراه من باش برای کشور و جزیره کوچیک جذاب بعدی. لطفاً اگه با این ویدیو حال کردی لایک و کامنت یادت نره و این کانال رو سابسکرایب کن تا منو سفرمو حمایت کرده باشی.